جلسه پیش در مورد پراپرتی ها اومدیم صحبت کردیم و گفتیم که حالا هم اینستنس وریبل ها که داشتم در مورد صحبت میکردم یا هم پراپرتی های خودمون یا خاصیت ها یا اصطلاحا دارایی های خودمون توی کلاس ها اما صحبت کردیم، گفتیم که اکسس مودیفایر داره، اصطلاحا همون پابلیک و پرایوت و در واقع پروتکتد که حالا بعدا در مورد پرایوت و پروتکتد هم صحبت کنیم، یه تایپ داره، نو داره و حالا اسم دیگه فرست نیم میتونه، آیا میتونه این در واقع مقدار داشته باشه، یعنی مثلا من میام اینجا حالا زیر اینا پاک میکنم دوباره از اول یه سری بعد چیزا رو از اول بگیم، مثلا بیام اینجا گفتم اکسس مودیفایر داره مثلا پابلیک حالا فرض کنید استرینگ و حالا مثلا فرست نیم، آیا میتونه مقدار داشته باشه؟ بله اینجوری مقدار داشته باشه و شما بیاید اینجا برگردید بگید منیجر، معمولا من نیدم کسی بذاره، ولی خب حالا مثلا فرض کنید این کلاس تست می‌ذاریم و منیجر رو می‌ذارید و الان بیاید اینجا تست رو قرار بدید، می‌تونید اینجا فرست نیم رو داشته باشید و چیکار بکنید؟ بیاید مقداری که اینجا وجود داره، حالا مقداری که فرست نیم هستش به این صورت، حالا مقدار تست دات فرست نیم که ببینید از نو استرینگ هستش، مثلا بیاید ببینید می‌تونیم بیایم چاپش بکنیم و خروجی اشکالی در واقع خروجی هم و به ما برگردونه، شیفت آلت و F10 رو من می‌زنم و می‌بینید حالا این مقدار بای دیفالت رو داره، می‌تونید ازش استفاده بکنید دیگه، حالا به این شکل مثلا دیگه این مقدار مثلا تو رجل داره چاپ می‌کنه، آیا مثلا من می‌تونم چند تا پراپرتی داشته باشم که مقدار به صورت بای دیفالت داشته باشه؟ بله می‌تونید این داشته باشید، استفاده میشه بستگی به نوع پروژه‌تون داره، فقط می‌تونم بگم پروژهتون داره، حالا تا بعد بریم جلو با هم دیگه ببینیم پروژه ها چقدر میتونن بزرگ بشن و شما میتونید ازشون استفاده کنید. فرض کنم من بیام اینجا پابلیک استرینگ و در واقع ایمیل و اینا رو همه رو بیام پر کنم دیگه، حالا t@t.com و یه مقدار به صورت با دیفالت بذارم استرینگ ایمیل رو، حالا مثلا چی مثلا فرم و برگردم میگم 0512 یه مقدار. خب آیا من میتونم استفاده بکنم؟ بله شما مثلا بیا اینجا یه استرینگ دیگه درست کنم، بیا مثلا بگو دیتا مساوی هستش با بیا اینجا فامیلی بچسبونم my name is مثلا test.firstname بعد دوباره and مثلا my last name is مثلا test.lastname بعد دوباره and مثلا my email is علاوه مثلا test. ایمیل و در نهایت هم بگو اند مثلا مای چی بگیم چی بود اصلا فون مثلا ایز مثلا بگو تست دات فون همین. حالا کافی هستش که این رو بیاید اینجا SOUTش کنید یا همون سیستم اوت پرینتلنش کنید و دیتا رو بهش پاس بدید، آیا باید جواب بده؟ بله اینا تو رم در واقع مقدار گرفتن دیگه، اینا ممانی وریبل هستن توی میبینیم از مانمی صورتش مثلا آرمین فلان و مثلا خروجی رو اومد برای من قرار داد، پس من میتونم درس جدید شما میتونم آیا بس به صورت اینا رو به صورت دیفالت یه مقدار بدید؟ بله آیا میشه عوضش کرد؟ تست میکنیم مثلا میایم میگیم تست داد مثلا فرست نیم مثلا احترام اکبر اکبر و اینجا قرارش میده، حالا شیفت آلت و F10 رو میزنم چه اتفاقی خواهد افتاد؟ میبینیم ببینیم میبینید این سری اکبر شدش، درسته؟ چرا اتفاق داره میفته؟ ببینید همون حکم، حالا شاید این سری ایراد بگیرن بگن نه اینها همون اینستنس وریبل ها هستن یا همون اصطلاح پراپرتی خودمون هستن، اینها وریبل نذاره اسمش، ولی خب واقعا حکم شبیه به وریبل عمل میکنه، فرقی نداره، یعنی شبیه اینجا اگه شما یه مقداری داشته باشی و این مقداری توش بریزی میتونی پرش بکنی دیگه، الان ناکنید اصطلاحا اساین شده تو فرست نیم، هفت جلسه پیشم در مورد این که تو هیپ چه اتفاق میفته، تو استک چه اتفاق میفته، تو متا اسپیس چه اتفاق میفته، اینا رو توضیح دادم و اینکه اینجا خوبی که داره شما در واقع میتونید اینا رو بهشون سطح دسترسی بدید، الان ناکنید من تو این آبجکت یا اینستنس دسترسی دارم، میتونم پرش کنم، میتونم مقدار دیگه در واقع بهش اساین بکنم و قرار بگیره، پس شدنی هست. ما در مورد متدها جلسه پیش خیلی صحبت کردیم، حالا اومدم اینجا دارم چی قرار میدم؟ پراپرتی هامون رو قرار میدم و حالا میخوام ادامه اصطلاحاً مثال هایی که میتونیم انجام بدیم رو بیایم انجام بدیم. این یه موردی داره، هنوز یه مشکلی داره، مشکلش اینه که بریم تو جلسه بعدی، یعنی در واقع تو فیلم بعدی.